سلام. خواستی دایی جان چی کارت داشت؟ یه خبر خیلی خوب برامون داشت. جدی؟ بگو. خبر خوب در واقع اینه که قرار من به زودی تو راهداری استخدام بشم. خب اونی که مربوط به منه رو بگو. یه دقیقه گلوت خراب شده؟ گلو میگه خراب میشه؟ آب بخور. آب بخورم درست میشه؟ درست میشه. بله. خرابه. درست نمیشه؟ حالا ولش کن مهم نیست. ای فرق رفت. نه نه رفت. برام اصلا شما فکر کنید رفت. مثل وقتی که ریکی بیکی ما میزنم. چی میزنین؟ اینه اینه کما این صاحب اویل از بدیم به من. این خدمت شما باشه. وای چه خوشگله. بله یه دقیقه تصویر سازی کنید که مثلا تاریکه، بعد شمع روشنه، گل و پروانه و اینا، فضای احساسی دیگه کامل گفته. مثلا این رامبود بخواد حرف دلش رو به شما بزن. از این لوس بازی اصلا خوشم نمیاد. حرف تو بزن. بس اگه اینطوریه که جزا ریکی بیکی من. مگه نه اینکه آدم ازدواج میکنن که بچه دارشن؟ بقیمی عزیزم انگار مجردی تو یادت رفته ها. آره راست میگی. این دفعه یکی بگه شوهر بده خودم از دست. بیروزه بارها بهت گفتم اول فکر کن بچی. اصلا تو چرا تنها موندی؟ خیلی بد آدم و ایشکی نخواد. نه بابا روشنک جون اگر نیمه گم شدهش رو پیدا کنه اون وقته که شکوفا میشه ماشالله. خب پس کی؟ اینکه تباه شد تو تنهایی. آخ اگه گفتی بهترین جای زندگی مشترک کجاست روشنک؟ کجا؟ اینکه یکی دم دستت باشه هی بخوای بهش گیر بدی. نه اصلا حرفتو قبول ندارم. میدونی بهترین جاش کجاست؟ اینکه یه نفر کنار دستت باشه هی بخوای بهش گیر بدی. اه چی شد یهو؟ روشنک جان ما منظوری نداشتیم که. میرم ببینم شانس من کجا گم و گور شده. منظورش از شانس شوهره؟ خاک بر سرم. میخوای بری تو خیابون شوهر پیدا کنی ایوا؟ خب اگه ستاره من تو آسمونی حتما تو کوچه و خیابونه دیگه. شاید. نه نه عزیزم صبر کن ببین به موقعش. هم طولو میکنه هم سوسو میکنه هم چشمک میزنه. آره میزنه. بگی بشین. ایوا زن بابا همیشه میگفت کدوم خریه که بیاد تو رو بگیره. حتی خرم راه خونه‌شو بلده. این هر کی که از موشه کوره گم شده.
روشنک دایی جواد نیستم اگه پیداش نکنم. همین فردا. عمرم بذارم این گلشه. عمرم. تمام. تمام. ماس وایسه چه نگان خواهی تکون بده اینو. تکون بده. آقا تکون دادم دیگه، این کاددار زد. کار نیستین دیگه، برین سر کارتون. من این کار نیسته. من میرم آقا. یه دستی بازیم یه دو تا گل زد. من سرویس دارم آقا، باید برم تا رشت و برگردم. حالا توپو بده من دیگه. این پررو میشه، دو تا گل شانسی زده. آقا مگه شما نرفتی راهدار بشی؟ چرا؟ خب الان چی کار می‌کنی؟ برو سر کارت دیگه. بس دیگه برو دیگه. من از امروز شب کارم. شبکاری کلا تو روزش 25% راندمان میدی. چه جوری شب 25%؟ اونم تازه نمی، اونم تازه. آها داره 25% میدم دیگه. آقا جون من دارم میام، خودت میدونی باید. من تمرین کنم با یه دونه میله چطوری تمرین کنم؟ بیا این 4 1 2 3 4 تا میله تمرین کن. من رفتم. خدا 4 تایی تمرین کنم. من تنهایی با این 4 تا چطوری تام؟ تو چرا نمیری؟ خونمه. آها یعنی من آقا جون بزن اون کولر ما پختین. آقا تو این سرما کولر چی؟ بابا ولش کن اینو، بزن پختین. تو که خیلی گرمته. اون کاپشن رو تو در بیار، بده به اون که خیلی سردشه. اونم گرمش میشه. به همین سادگی. الو. استادم کجایی؟ چی میگی کریم؟ این یارو گرمایه بود که ترموستاتش خراب بود. اوستا این خوشمزه یک گل کرده، کل اتوبوس رو ریخته به هم. اینقدر با این مسافرها کلکل نکن، من دارم میام. اوستا فدای تو من بشم، زود بیا. باشه تو ماشین گرمش کن، من اومدم. اومدم. خداحافظ. یک کار نمیشه به این سپورت. ای بابا اینم شانس ماست. 106 107 108 109. الان زده دل نمیدی دیگه. باشه 109 110. بابا بسه دیگه، حالا گفتن راه دار باید ورزیده باشه، اما نه دیگه اینقدر شور. ورزش تنها اختراع بشر در درازنای تاریخی که باعث پیشبرد بدن و میگم ورزش تنها اختراع بشری که در درازنای تاریخ ورزش بر سلامتی خوبه. آه. تو چرا فقط با راستت میزنی؟ این کارایش بیشتره دیگه، حالا ست راسته، بعدی چپ میزنی. اینقدر ندانی، خسته میشی، بعد دکترم میخوای یه ساعت دیگه بیاد. دکتر کیه؟ دکتر ایدری، رئیس. تو اگه حالت بده برای چی اومدی؟ بابا تو ماموریت عیدی ما، کی مرخصی میره؟ خب الان وضعیت تو با یادم مرخصی رفته چه فرقی میکنه؟ ما دکتر هیدری یاد ببینه که مون نیست، مالش بد میشه دیگه، میشناسیش که. دکتر هیدری به تو چی کار داره؟ میخواد بیاد به رامبد خوش آمد بگه. خب میاد اینجا ما رو میبینه دیگه. من با آقا محمد موافقم، به نظر من مرخصی گرفتن در درازنای تاریخ عدم تعهده. ها؟ مرخصی گرفتن در درازنای تاریخ عدم تعهده که مسئولیتی نیست. داشت با درازناش مشکل داری، با تاریخش دارم میگم مرخصی گرفتن زشته. مرخصی گرفتن زشته. راست میگه، آفرین. راهدار توی معاداته در میره. دقیقا همینجا. چند بودیم؟ 109. نشمردی این همه زدم؟ آه زدی این بسطا؟ و چی؟ داشت تو نگاه میکردم؟ خب بریم از اول. یک. حالا صد تاشو مطمئنیم دیگه. آه راست صد و یک. 102 102. احساس می‌کنی یه مقدار بیشتر از من داری زور می‌زنی؟ راست میگی. شما 1. بابا چرا حرفت میگیره، آدم ریست میشی. روشنک فقط قفلی نبود که اونم شد. ای بابا با تو هم همش سرت تو گوشیده، خود تو کلون مثل آدم دارم باید حرف میزنم، اونو بذار کنار. اینو بذار بخونه الان تمام میشه، یه دقیقه بستم. نخ سوزن نداریم؟ مخصوصاً چه؟ نه عزیزم سوزن نخ، مخه چیکار؟ خراب شده، میخوام درستش کنم. نه بابا اون پاره نیست، طراحیش مدلشه. الکی الکی چیه؟ نگاه کن برشم غرینن با هم. مبلای قرنیه داره. وای فیروز جان تو رو خدا دیگه ساکت.
از اونجا که میبینین این صافه؟ آره صافه. روشن اگه جان میگی این کارا یعنی چی؟ صافه یا نه؟ خیلی صافه. تو میگی چته؟ با تو هم چته؟ مادر که نداری، شوهرت قرار بیاد، مجبوری خودت هم این کارا رو کنی. کی قرار بیاد؟ دختر دایی جان؟ عزیزم شوهر چیه؟ کی میخواد بیاد؟ همین پسری که قرار باشه ازدواج کنن دیگه. ایوا؟ کی؟ چرا ما خبر نداریم؟ ای بابا، من یه وقت داشتم بگم، اگه اصلا کسی پرسید، اگه واسه کسی مهم بود. نه ببخشینا، اگه گازمون نمیگیری، سوال فیروزم سوال من بود. توضیح میخوای بدی؟ توضیح بده. مسخره ها. الکی گفتین این صافه. پاشو اینجا. همین دیشب تو سایت. پس این مبل و میصاف کردنت واسه چیه؟ روشنک جان، سال فیروزه سال منم هست. یه کوچولو توضیح بده. آخه شوهرم برای اولین باری که میخواد بیاد اینجا، میخواد بیاد خودم ببینه، محل کارم ببینه. ولی خب نمیشه اینجا همه چی به هم ریخته باشه که کج و کله باشه. اصلا شاید باورتون نشه، ولی ما 9634 قدم راه رفتیم. طبیعیه، یه شیفت عادیه. آره، خسته شدی؟ پشیمون شدی؟ نه، خب کار جوهره مردم، خب منم مردم. آره، عداتو در میارم بقیه. ولی اصلا من همیشه یه چیزی به دوستان میگم، لازم به شما بگم، اونم اینه که رامبو عشقش، زندگیش، کارشه. ها؟ هیچی هنوز هم نگرفته. ها؟ میگه هیچی هنوز هم نگرفتی. سن چی من میگم عشقم کار. آقا من باید برم مرخصی. مرخصی؟ بله بله، من باید برم مرخصی. و چی میگفتی درازنای چه فلان و اینا؟ اصلا در درازنای تاریخ یه سری است. آقا این درازنا رو مشکل من بعدا برای شما توضیح میدم، من باید برم مرخصی. امری نیست؟ شکر، موضوع خودتون باشی. فعلا خودت باش. اینم کار کن نمیشه. کجا رفت؟ مرخصی؟ ها؟ مرخصی؟ روشنک چه با مسما، روزنه نور در ظلمت شبانه زندگی آدمی. کاووس چه با مسما، روزنه نور و ظلمت در خواب آدمی. بله میگم از عکستون خیلی بهتری. شما عکستون خیلی از خودتون بهتره. یه لنز 180 با پس زمینه تار تصویر ایدئال شماست. اجازه بدیم. او لنز 180 چه با مسما. شنگ کنم چه دست دلبازن. فکر کنم دیشب خسته بودیم، با دو نفر قرار گذاشتیم. نه نه، من امشب فقط با شما قرار داشتم. بله سوی تفاهم نشه، من پیش خدمت ایشونم. معرفی میکنم، ایشون رامبد عمه. رامبد عمه کی بودی؟ بله. تو اینجا چه غلطی میکنی؟ چه غلطی میکنم؟ اومدم خواستگار روشنگ تا جواد دیگه. بی تربیته. گفتید من تصویربردار مجالس هستی نه؟ یعنی عروسی کاری و انگار. بله عکاسم. فرمایش. خیلی هم ان شاء الله که موفق بشی. چکر. دهنیه؟ مهمونمش. راست میگن. و ادبم کجا رفت بود؟ ببخشید، من خواهرم همیشه میگم بی ادبم، من باور نمی کنم. قربون.
دیوونه چیکار میکنی؟ ببخشی آقا، بفرم ببخشی خلاف باشی. نه نه پشه بود، لک شده بود، مزرد. ات نداره، خوش اومد. واقعا شرمندم. اشکالی نداره، گفتم که نمک و فلفل مجالس همین دعواست. آفرین. بگذاریم. خب قابمون چی بود؟ 180 با بک فلو. نگاه کن. ببخشید اون 206 سفید بیرون برای شماست؟ بله برای من بجا گذاشتم. نه نه مشکلی نیست، دادیم پلیس اومد برده. چرا؟ شماره تلفن گذاشته بودم، کاش تماس میگرفتین میمادم برش میداشتم. بابا برای شما شماره تماس گذاشته بود، شما تماس گرفتین؟ نه من خودم اول شماره دادم بهشون. اوه اینم یه مورد خواسته دیگه از ایشون، فکر کن یه دختر به بهرام شماره بده. شما بهرام یا کابوس؟ من توضیح میدم داستان داره. یه مجموعه داستان داره. اینطوری نگو دختره میشنم فکر میکنه چه خبر. عزیزم من دیدنیم، شنیدنی نیستم. خدا بیا مرزتت، بهرامی که کابوس بودی، کابوست اومد. بریم. میگم جمشید هیچ کدوم از این کارهایی که آقا رامبد واسه تو میکنه رو واسه من نکرد، ولی من عاشق شدم باش ازدواج کردم. الان واقعا اومدی پوز آقا جمشید تو بدی به من؟ خب تو هم اگه خنگ نبودی الان داشتی پوز آقا رامبد رو میدادی. رامبد چرا؟ واقعا برات متاسفم. چرا؟ با یکم شبیه من باش. اون ماجرای موشه کوره بود میگفتی نیمه گم شدم موشه کوره. خب اون موشه کور نیست، تو موشه کوری. بیا برات چای ریختم. میگه هیچی نداره شبه ها، میخوای پر بخوری؟ پر رو هم که هست، آیکیو هم نداره. مزاحم نیستم؟ گمونم نیم ساعت پیش قرار گذاشتیم که نبینیم همو. تو این تاریکی موشه کور هم جفتشو گم میکنه. الان موشه کور هم جفتشو گم میکنه، من مقصرم؟ نه، منظورم اینه هیچ کس منو نمیبینه. من دارم شما رو میبینم. نه، هیچ کس تو زندگی منو نمیبینه. زن نامرئی. شاید خانم من متوجه نمیشم چی میگین. من الان شما رو دارم با کیفیت بالا میبینم.
نه حتی تو منو نمیبینی دیگه. باید دروغ بگم دیگه، من دارم میبینم. نه دیگه، میگم منو نمیبینی دیگه. الان یه مقدار دچار شک شدم که میبینم. شک مک نداریم دیگه، میگم منو نمیبینی دیگه. زد الان زد رو این گوشی موشی کرد. باز خدا رو شد می سالمه. این سفرم تموم شد. چه سفری همون. بچه ها تخت گاز رفتن. همیشه یادتون باشه چه توی دوست داشتن و چه توی دوست نداشتن سرعت زیاد نرید. آقا سرعت زیاد زاویه دید منفرجه رو حاده میکنه و این زاویه دید حاده موجب مشکلات حادم میشه. عجب جمله‌ای گفتم. آقا حق کپی رایت این جمله‌ای که گفتم حتما رعایت بشه. بندم زیرش تک بشم. شین عین شین. یه قصه دیگه بگم. آرام بشه تا. آقا چرا قطع میکنین؟ دارم صحبت میکنم. ببخشید. یه حکیم خیلی قدیمی میگه که آرام بشه تا ای محبوب. آرام بشه تا ای حبیب. آقا اینا رو ولش کن. آقای راننده محترم.